میگویند افغانستان سرزمین زخم هاست. اما اگر دقیق تر نگاه کنی، این خاک پر از رمزهایی است که حتی تاریخ هم جرأت نکرده درباره‌اش حرف بزند. یکی از این رمزها جایی است که مردم محلی نامش را گذاشتند شهر مردگان متحرک. شهری که روی هیچ نقشه‌ای نیست، اما در افسانه‌ها، در داستان‌های شفاهی و در یادداشت‌های کهن بارها تکرار شده. میگویند در دل کوه‌های هزارستان و غور و بامیان ویرانه‌هایی هست که شباهتشان به هیچ تمدن شناخته شده‌ای نمی‌رسد. نه معماری بودایی است، نه زرتشتی، نه یونانی، نه اسلامی. اما یک چیز همیشه ثابت بوده: قبرهایی که جهتشان هیچ وقت طبیعی نیست. مردم میگویند در آن ویرانه‌ها قبرها همیشه به سمت غلط ساخته شدند و از همه وحشتناکتر این که بعضی قبرها جای پا دارند، انگار صاحب قبر از داخل بیرون آمده باشد. در سال 1963 یک گروه حفاران محلی در غور وقتی زمین را برای ساخت یک راه باز می‌کردند به تونلی برخوردند. تونلی که سقفش با سنگ‌های صیقل خورده‌ای پوشانده شده بود و روی هر سنگ نقش‌هایی بود که هیچ کس نتوانست معنیشان کند. وقتی وارد تونل شدند، بوی عجیبی احساس کردند. نه بوی مرگ، نه بوی خاک. یک بوی سرد. انگار بوی چیزی که سالهاست زنده نیست، اما مرده هم نشده. در انتهای تونل به اتاقی رسیدند که وسطش یک سنگ تابوت بزرگ قرار داشت. تابوتی که از داخل خالی بود. اما عجیب اینجا بود. روی دیوارها سایه‌هایی ثبت شده بود. سایه انسان‌ها. انگار در لحظه‌ای واحد نور شدیدی تابیده و تصویرشان را روی دیوار سوزانده باشد. وقتی عکس‌ها به کابل فرستاده شد، یک متخصص باستانشناسی گفت این سایه‌ها مشابه سایه‌هایی است که در بمباردمان‌های هسته‌ای ژاپن دیده شده بود. اما افغانستان که هیچ وقت شاهد انفجار هسته‌ای نبوده. مردم محل یک روایت قدیمی دارند. میگویند روزگاری در این منطقه قومی زندگی می‌کرده که نیم انسان بودند. نه مثل ما، نه مثل جن، نه مثل حیوان. میگویند شبها سایه‌شان دیوارها را دنبال می‌کرد و هیچ کس جرأت نداشت بعد از غروب بیرون برود. وقتی آنها ناپدید شدند، فقط قبرهایشان باقی ماند. قبرهایی که تا امروز هم هر بار کسی نزدیکش شود، سنگها جابجا می‌شوند. انگار قبرها زنده‌اند. یکی از چوپان‌های غور میگوید وقتی از کنار آن قبرستان رد می‌شوی، صدای خاک شنیده می‌شود. انگار کسی زیر زمین حرکت می‌کند. دانشمندان آنها میگویند اینها فقط افسانه‌اند، ولی مردم محل میگویند هر افسانه‌ای یک حقیقت پنهان دارد و این یکی شاید هنوز کشف نشده. حقیقت چیست؟ تمدنی ناشناخته؟ نسلی که از تاریخ حذف شده؟ یا چیزی که بهتر است کشف نشود؟ چیزی که روشن است این است: در افغانستان بعضی مکانها را نه باستانشناس باید کشف کند، نه دولت. اینها جاهایی اند که فقط خودشان تصمیم میگیرند کی دیده شوند. اگر از این رازهای ناگفته افغانستان خوشتان آمد، لایک کنید و کانال را سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی را هم از دست ندهید.